از فعالیت دفتر سیاسی امارات اسلامی در دوحه قطر گرفته تا میانجیگری مذاکرات صلح میان طالبان و آمریکا، قطر یکی از کشورهای نهایت تاثیرگذار در پروسه صلح و سیاست افغانستان است. در میانه‌های ماه اگست سال 2021 میلادی، حین خروج ده‌ها هزار همکار نیروهای آمریکایی از افغانستان به ایالات متحده آمریکا، قطر از این افغانان در خاک خودش میزبانی کرد. در پایان ماه اگست طیاره‌های قطری به کابل رسیدند و دست همکاری و دوستی را به امارات اسلامی دراز کردند. پالیسی دوستی با همه و همکاری در سیاست‌های میانجیگری. پروسه صلح دوحه که از سوی سازمان ملل متحد ایجاد شده است، تلاش دارد تا یک پل ارتباطی میان افغانستان و جامعه جهانی را خلق کند. سه پرسش اساسی: آیا کلید حل بحران سیاسی افغانستان در دوحه قطر است؟ آیا قطر می تواند در عادی سازی روابط میان طالبان و آمریکا نقش بازی کند؟ نشست های پروسه دوحه آیا به یک سرانجام خواهد رسید؟ به این گفتگوی ویژه طلوع نیوز خوش آمدید. من منصور نیازی هستم. مهمان من شارژ دافیر سفارت قطر در کابل است، آقای دکتر مردف القشودی. جناب دکتر، سلام بر شما، خوش آمدین به طلوع نیوز و تشکر از این که فرصت این گفتگو را گذاشتین. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خیلی ممنون از دعوت شریف شما و امیدوارم که وقت خوبی و اطلاعات ارزشمند به شنوندگان و بینندگان شما تقدیم کنم. دکتر، بیایید که در ابتدا یک نگاه اجمالی بر روابط دو جانبه میان کابل و دوحه داشته باشیم. اکنون وضعیت این روابط را چگونه ارزیابی میکنین؟ روابط قطر و افغانستان خیلی روابط قوی و متین هستش. روابط برادرانه و دوستانه، هرچه ملت به ملت، حکومت به حکومت و گزینه‌های زیاد از همکاری‌های بین قطر و افغانستان وجود دارد، از لحاظ سیاسی، اقتصادی، آموزشی، امنیتی، تجارتی و شغل هم گزینه هستش. بررسیش زیاد زمان میبره که این رابطه طولانی و گسترده هم هست و کشور قطر همیشه در سپورت و پشتیبانی ملت افغانستان هست به همه قشور و اقشار و اقوام و نقشه هایی که تو جامعه افغانستان وجود داره. بسیار خوب. جناب دکتر، 4 سال از حاکمیت امارات اسلامی در افغانستان میگذرد. چرا تا هنوز قطر حکومت امارات اسلامی را به رسمیت نشناخته است، در حالی که به اندازه کافی شناخت هم از امارات اسلامی وجود دارد از سوی قطر و در جریان میانجیگری که قطر از مذاکرات صلح آمریکا و طالبان هم کرد؟ در واقع کشور قطر از روز اول که حکومت تبدیل شده در افغانستان سفارتش باز بود و هیچ وقت متوقف نشد و هیچ وقت بسته نشد و همه عملیات و رویکردهایی که انجام داده بود که همش از طرف رابط دیپلماتیک انجام شده بود و همیشه پشتیبانی که قبل و بعد هیچ وقت متوقف نشده و دولت قطر به نام اولین کشوری که سپورت کرد به مردمی که خارج یا وارد به افغانستان بودن، هرچه کشورهایی که سفارتشون جابجا کردن یا اقوامشون و شهروندانشون میخواستن از افغانستان خارج شدن و هم کمک های و سپورت هایی که نیازمند تداوم چرخ زندگی در افغانستان همیشه دفاع کرد و پشتیبانی کرد و در چندین مناسبت هایی که لازم بود کشور قطر دخالت کنه که همیشه بود، هرچه میانجیگری یا توسط یا میدییشن یا هم
سپورت که شهروندانی که از افغانستان میخواستن به کشورشون برگردن، یا مثلا کمک های در حال کوارث و دیزاسترهایی که شکل گرفته در افغانستان هم همیشه کمک کرده و سفارت قطر هیچ روز از عمل متوقف نشد. بسیار خوب. وقتی که تازه امارات به قدرت رسید، در همون روزهای نخست بسیاری از سفارتخانه های کشورهای غربی از افغانستان به جایی که به پاکستان، ایران یا کشور دیگه بروند، اکثریتشان به دوحه قطر رفتن. پرسش من در اینجاست که آیا دوحه در این وسط نقش یک پل ارتباطی را بازی میکنه به خاطر بهتر شدن روابط امارات با غرب؟ حتما دولت قطر یک پلتفرم همیشگی واسه گفتگو و حل نزاعهای و مشکلاتی که شکل میگیره بین ملت ها یا گروه ها به طور مسالمت آمیز هستش و دولت قطر از قانون بین الملل و حقوق بشر خیلی دفاع میکنه که هم کشورها خودشون منافع خودشون تامین کنن و طرف های دیگر هم گفتگو داشته باشند. کشور قطر نه اینکه فقط این سفارت ها جابجا شدن و در قطر هستند، بلکه قطر یک صحنه گفتگو بین المللی هستش و هیچ طرف با احساسات ناراحتی از حضورشون در قطر احساس نمیکنه که هم خود دو طرف که شاید با هم خوب نباشن میتونن در قطر بشینن و گفتگو داشته باشن که به یک صلح برسن که هم استقرار و رفاه مردم تأمین بکنه. بسیار خوب. بعضیا به این باور هستند دکتر صاحب که کلید حل بحران سیاسی کنونی افغانستان در دوحه قطر است. هدف منظور بحران سیاسی است که جهان هنوز امارات را به رسمیت نشناخته. دیدگاه شما چی است؟ آیا قطر در این وسط یک پلتفرم خواهد بود که به این بحران سیاسی نقطه پایان بده؟ بدون هیچ تردید و هیچ شک میگم بله، به خاطر اینکه الان ما تنها ترین رویدادی که داریم برای حل سیاسی بین جامعه بین الملل و افغانستان همون دوحه پروسس هستش و ما دوحه پروسس میتینگ 1 و 2 و 3 داشتیم و از اون کنفرانس ها و میتینگ هایی که شکل گرفته بود ما داشتیم دو تا گروه روی کردی که هم روی مبارزه با مواد مخدر و تقویت سکتور خصوصی، همین سکتور خصوصی و قسمت تجاری بهبود بکنه. این خیلی مهم است. یعنی کشوری که مثلا از دههای ناامنیتی و بی استقراری که داشته حتما به یک پروسه بین المللی نیازمنده که بتونه این مشکلات را به کاهش بیاره و دوچارهایی که وجود داره از بین ببره. بسیاری از سفارتخانه‌های کشورهای غربی که به دوحه قطر رفتن و قطر هم که رابطی بسیار خوبی با جهان غرب داره، حتما شما با این سفارتخانه‌ها ارتباطات نزدیک دارین، نشست و برخاستایی است. آیا گاهی در مجلس‌ها پرسیده شده که چرا کشورهای غربی آماده نیستند که امارات اسلامی را به رسمیت بشناسند و آیا این نشست‌هایی که در دوحه میشه، دوحه 1، 2، 3، اینا آهسته آهسته یک زمینه را فراهم خواهد ساخت که امارات اسلامی به رسمیت شناخته شود؟ منصور عزیز، شما میدونید به رسمیت شناختن یا تصمیم گرفتن یا روابط برقرار کردن میان کشورها یک تصمیم گیری خاص هر کشور به خصوصیت خودش و منافع ملی خودش هست و این هیچ کشور نمیتونه علیه یک کشور دیگه تحمیل کنه این کشور یا اون کشور به رسمیت بشناخته. دیگه تصمیم خصوصی هر حاکمیت خودش از دست میده اگه چنین تصمیم بگیره. ولی قطر به نام پلتفرم یا میزبان این پلتفرم هست. محیط زیستی، البته میخواستم بگم انوایرمنت، اما محیط زیستی ملایم برای این پروسه قطر تهیه میکنه، ولی این بالاخره تصمیم تنها خود بازیگران
چی کار باید بکنن، هم جامعه بین الملل، هم حکومت سرپرست، هم کشورهای مختلف. اما ما محیط زیست ملایم، پیشنهادهای نیک و مثبت و ساپورت که لازم هست برای چنین پروسه حتما ما تقدیم میکنیم و ارائه میکنیم. بسیار خوب. دکتر صاحب، ماه اگست سال 2021 میلادی یک ماه سختی بود برای افغانستان. من خوب یادمه وقتی که این ماه آخرین روزایش در افغانستان به پایان میرسید، وضعیت میدان هوایی کابل که خیلی هم خراب بود. طیاره‌های قطری به کابل آمدن در حالی که خیلی از کشورهای غربی با افغانستان ترک رابطه کردن. آمدن به افغانستان کمک رسانی بشری کردن. از کمک‌های بشریتان بگوین چقدر این کمک‌ها دوام پیدا کرد برای افغانستان؟ چی میزان کمک‌های بشری شده برای افغانستان از طرف قطر؟ این یک سببی به وجود داره. اولش اینکه یک بحرانی شکل گرفته. مردم میخوان از افغانستان خارج بشن و افغانستان نیازمند چیزهایی از خارج افغانستان هم لازم داره و کشور قطر مستقیم به خاطر شریک بودن استراتژیک همگی، چی افغانستان، چی کشورهای بین الملل، چی کشورهای غربی، قطر یک شریک استراتژیک و حلیف استراتژیک هم هستش و ما از این خواست اقدام رو کردیم و همیشه کمک های ما به افغانستان تداوم داره و خواهد بود، به خاطر اینکه نمیتونیم دستبنده بشینیم موقعی که میبینیم یک کشور برادرانه و دوستانه مثل افغانستان یا مثل دیگر کشور نیازمند کمک های قطر باشه و ما ساکت باشیم و هیچ کمکی نکنیم. این خیلی مهم است، ما نمیتونیم. خب این کمک ها برای افغانستان و به کشور مسلمان دوام پیدا خواهد کرد. یک پرسش بسیار مهم دکتر صاحبی است که اگر حکومت کنونی افغانستان از دوحه تقاضا کند تا به خاطر بهتر شدن روابط با آمریکا پادرمیانی کند یا میانجیگری کند، این کار قطر خواهد کرد؟ این زمینه را قطر فراهم می سازد تا روابط کابل با واشنگتن بهتر شود، یک دور دیگه از مذاکرات آغاز شود؟ ما از وقت یا زمان خیلی بعید ما این کارو کردیم و خواهیم کرد، خاطر اینکه ما از سال 2014 ما میانجیگری بین آمریکا و تحریک طالبان اون موقع که تبادل زندانیان که منجر به دفتر سیاسی که شکل گرفته در دوحه است، بازم کشور قطر تونست میانجیگری و مذاکرات بین تحریک طالبان اون موقع با آمریکا شکل بگیرد که به پایان رسید. امضا کردن توافقنامه دوحه که 29 فوریه سال 2020 که بعدش مستقیم کرونا شکل گرفته بود و بازم دولت قطر هم کمک و میانجیگری کرد که تبادل زندانیان و ما در سال 21 با ایالات متحده آمریکا یک توافقنامه امضا کردیم که قطر حامی منافع آمریکا در افغانستان باشد و ما به شکل رسمی کشوری که منافع آمریکا در افغانستان حامی میکنه که ما میتونیم هم میانجیگری باشیم، میتونیم همه خدمات کنسولی و غیر کنسولی و دیپلماتیکی که بین افغانستان و آمریکا ما ارائه میکنیم و ما سپورت میکنیم که این شکل بگیره تا این رابط و انشالله با افورت های و تلاش هایی که دوستایمون و مقامات عالی کشورمون دارن پی میکنن، انشالله ما امیدواریم که این به بهبود برسه و در صورت بهتر انشالله شکل بگیره. نشانه هایی میبینین که خوبتر خواهد شد این روابط، بهتر خواهد شد در نهایت یگان نشانه ها ساینس دیده میشه؟ ما محیط زیستی که میانجیگری میکنیم، پیشنهادهای سامانده و انوویتیو و کریتیو
به هر دو طرف میدیم و تلاش خودمون هیچ وقت پس نمیدیم و همیشه انگیزه که ما داریم پیش میبریم. اما این بالاخره تصمیم نهایی هر دو طرف هست. بسیار خوب. قبل از پروسه دوحه نام بردیم، میتینگ 1 2 3 در دوحه سوم ما هم بودم، اشتراک داشتم. این پروسه ها ادامه پیدا خواهد کرد؟ این نشست ها که به دوحه 4 دوحه 5 هم برسیم و تمامی طرف ها در حضور داشته باشند، سازمان ملل، حکومت سرپرست و طرف های مختلف. منصور جان، این بالاخره یک قطعنامه شورای بین الملل شکل گرفته است. این بالاخره تصمیم نهایی خود کشور قطر نیست. این یک توافق میان کشورهای جهانی و پروسه سازمان بین الملل که سازمان ملل متحد که این شکل گرفته است. پس تداومش و رشدش یا کاهشش این بالاخره توافق میان بازیگرانی که در سازمان ملل متحد هستند و در شورای امنیتی بین الملل حضور دارند و ما هر کاری که ثبات و استقرار به افغانستان میاره ما همیشه ازش پشتیبانی میکنیم. دکتر صاحب، در اواخر یک اقدام خوبی که شده فرستادن کارگرای افغان به قطر است. شما هم از این پروسه معلومات دارین. پیشرفت ها چی است؟ این پروسه چگونه است؟ در نهایت این کارگرها چی وقت میرن به قطر و در آینده هم بیشتر فرصت های کاری خواهد بود؟ خب این البته مال امروز نیست. در سال 2009 یک توافقنامه امضا شده بین افغانستان و قطر در تنظیم و ساماندهی کارگران و اعزام کارگران به قطر امضا شده بود. اما در سال 2022 فرمانده مقامات امری قطر این رو تأیید کرده و به عمل بردن. بعد الان تا به ساماندهی این پروسه ببریم، دو تا شرکت نیمه حکومتی نیمه دولتی شکل گرفته است که این دو تا شرکت از افغانستان و قطر نیازمندی های شغلی در قطر تعیین بکنن و این امارها به افغانستان منتقل میکنن که این شرکت در افغانستان خود کاندیداها و کارگران و حرفه‌ای که قرار هست به قطر اعزام بشن همه پروسه ها طی بکنن به طور پروگرسی شفاف و خیلی نیک باشه که این تا مثل همچنین پروسه شاید بی شفافیت یا مشکل دچار باشه. پس این مکانیزم همه این دوچارها و نکات منفی از بین میبره به یک مکانیزم که پایونیر هستش و انشالله به ساماندهی و به موفقیت پایان میرسه که این گسترش و رشد پیدا هم کنه. بسیار خوب. جناب دکتر صاحب، در طول 4 سال بسیاری از کشورها در عرصه دادن ویزا برای اتباع افغان مشکلات را خلق کردن یا رضایت نداشتن که ویزا بدن یا حتی ویزاهای خود را برای یک مدت زمانی متوقف کردن. در پروسه دادن ویزه قطر به اتباع افغانستان سهولت هایی است؟ چه سهولت هایی ایجاد شده؟ چگونه به اتباع افغانستان ویزا داده میشه؟ درست است. کشور قطر یک کشور توریستی، البته توریست ورزشی و فوتبالی و بقیه ورزش ها که دولت قطر خیلی مشهور در این صحنه هست. ما یک پلتفرم به نام هیا داریم که هر شهروند یک کشور میتونه وارد شود و شرایط کشور خودشو نگاه بکنه و میتونه این شرایط اگه به دست بیاره در طی 24 تا 48 ساعت ویزاشو داشته باشه. حالا این بستگی داره به خود مقامات دولتی مربوط که اینا تنظیم و ساماندهی این مکانیزم همیشه در پیشرفت میبرن. پس این هر شهروندی از هر کشور جهان وارد میشه به این پلتفرم و اگر شرایط احراز کرده
یا احراز کرده باشه هیچ مشکلی نداشته باشه که میتونه به قطر ویزیت بکنه. خب هدف می بود که کدام محدودیت خاص بر اتباع افغانستان وجود نداره، اگر شرایط را پوره کنن اجازه دارن به قطر. درست هست. واسه همه شهروندان دنیا ما هیچ، به خاطر اینکه ما یک کشور داریم که خوش آمدید میکنه به همه شهروندان دنیا. آقای صاحب، در کابل شما دید و بازدیدهای زیادی دارین با مقامات حکومت سرپرست، با وزرا. چطور میبینین وضعیت افغانستان را؟ فکر میکنین چه چالش‌هایی وجود داره، چه پیشرفت‌هایی شده؟ در کل وضعیت از دید شما در افغانستان چگونه است؟ خیلی خوب. افغانستان یک کشور که من خیلی دوست دارم و ملت افغانستان هم خیلی دوست دارم. یک ملت و یک کشور با پرمعالم و تاریخ و فرهنگ هست و بدون شک دچار جنگ و بی ثبات برای دههای زیاد بود. اما الان یک وقتی هست که همه اقشار جامعه افغانی باید همکاری بکنن که کشور خودشون بسازن و رشد در این کشور پیدا کنه که این ملت باید شرایط بهتری که فرهنگ و تمدن و گریت بودن و عظیم بودن، بهتر بودن، عالی بودن که با تاریخی که دارن شرایط بهتر بسیار مهم واسهشون. یک پیام مشخص هم به مردم افغانستان دارین به عنوان فرستاده و به عنوان فرد مهمی از قطر در کابل؟ چه پیامی به مردم افغانستان دارین؟ پیامم به افغان ها میگم که افغانستان یک ملت بزرگ هست و عظیم هست و تاریخ پر انجازات و بردهای زیادی دارن و خیلی ملت زرنگ و باهوش هم هست که مقامات زیاد از مردمی که تونستن در صحنه علم و تمدن دنیا نقش داشتن و این مهمترین نکته زمان که باید همه افغان ها با هم همکار باشن و همکاریشون خیلی بهبود باشه که دوباره کشورشون به وسعت و عظمت و بزرگی برگردونن که همه شرایط برای این بزرگی هست. پتانسیل های زیاد وجود داره. مردم ماشاءالله 70% جوان هستن و میتونن این کشور بزرگ و ملت بزرگی ساخته شوند و انشالله مطمئنم که اگه همه با هم دست جمعی همکاری بکنن حتما به مقصد و هدفشون میرسن و یک افغانستان بزرگ و مستقر و با ثبات عالی و با تمدن فوق العاده خواهیم دید. و شما چی وعده میتین به مردم افغانستان که قطر هم در کنار تلاش های مردم افغانستان و خود افغانستان در کنار مردم خواهد بود، به همکاری های اقتصادی، به کمک های بشری با مردم افغانستان دوام خواهد داد؟ این حتما هست. هفته گذشته یک تعهد از حکومت قطر که از طرف خیریه قطر امضا شده با وزارت صحت افغانستان امضا شده در ولایت قندهار خواهد ساخت. این یک بیمارستان تخصصی زایمان و کودکان هست. این در روی یک زمینی 10,000 جریب زمین ساخته خواهد شد. این زمین از طرف کشور افغانستان داده شد و ساخت و تجهیزات کامل به اندازه 22 میلیون دلار خواهد ساخت. این انشالله قسمت جنوبی کشور افغانستان حتما بهبود و رعایت
حفظ الصحه، بخش صحی حتما رشد پیدا میکنه و شماره هایی که ما داریم میبینیم که خیلی بالاست از لحاظ مرگ کودکان و خانمایی که در حال ولادت هستند حتما به کاهش می آورد. این از جمله پروژه هایی که ما در نظر میگیریم. هر پروژه‌ای که میتونه رشد و تمدن افغانستان به سطح بالاتر میاره ما حتما ازش حمایت میکنیم و کمک خواهیم داد. جناب دکتر مردف القشوطی، شارژ دافید سفارت قطر در کابل، بسیار زیاد تشکر از اینکه فرصت گذاشتین به ترو نیوز. خیلی ممنون و امیدوارم سوالاتی که بنده جواب داده بود مفید و طولانی نبود. بسیار زیاد تشکر. خواهش میکنم. بیننده‌های عزیز از همکاری شما هم جهان سپاس. وقت شما بخیر.